سلام رفقا، چطورید؟ من اسلام تیریشم هستم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. از اونجا که از تامنیل ویدیو کلیک کردید، امروز قراره یه موزیک خیلی کوبنده و ویران کننده دنیای موسیقی ایران گوش بدیم. یه خبر هولناکی که تازگی‌ها شنیدیم که نیلی افشار، دوست دختر قبلی پویان مختاری، موزیک ویدیو منتشر کرده تازگی‌ها و اینکه یه دهم واسه ما خونده، به جای اینکه یه دهم واسه ما ضربه محکمی بود به جامعه موسیقی فارسی و تن بزرگان موسیقی ایران توی گور لرزید. بریم ببینیم این چه موزیک ویدیو هستش و اصلا چی خونده اصلا کلا. شما هم یادتون نره دکمه لایک رو بزنید دیگه وسطای ویدیو و اینکه کامنت هم دوست دارید بذارید، یه چی بنویسید تو کامنت. کانال منم سابسکرایب کنید، یعنی اون دکمه قرمز زنگو بزنید تا رنگش عوض بشه، بعد اون زنگوله کنارش هم بزنید فعال کنید تا ویدیو میذارم با خبر بشید. بریم سراغ این موزیک ویدیو. خدا بریم. یه افشار یا همون نیلی فشار. پشیمونم. پشیمونم. کارگردانم چی شده؟ وقتی میری خونه دوست دخترت یهو شوهرش میاد، بعد میفهمی که طرف شوهر داره. این چه صدایی بود؟ من شنیدم. یه بار دیگه صدا گوش کنیم ولی به یه شکل دیگه. شما هم به اون چیزی که فکر میکنم فکر کردین؟ یا فقط مغز من مریضه؟ و یهو یاد میاد گوشی جا گذاشتی. با خودت میگی برم خونه گوشی رو بردارم، میبینی که شوهرش هم اونجاست. اوه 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 اوه. موجه چی میگه؟ چرا اینجوری چشش معلوله؟ یه پک باز یه پک بسته. این از اون موجهاست که بال بزنه پرواز میکنه، از همون موجهاست. آب پرتقال میخوره؟ چی بود؟ دلستر لیموه. پشیمونم ازت یه بود ساختم، خواستم تو ببری و علکی جلوت باختم. تقصیر من خوبی زیاد کردم، الان حرفی زنی. پشیمونم ازت یه بود ساختم، خواستم تو ببری علکی جلوت باختم. پشیمونم ازت یه بود ساختم، خواستم تو علکی ببری. تقصیر من خوبی زیاد کردم، الان حرفی زنی با من جوری. خوبی زیاد نکردی تو، خوبی زیاد دادی. که میخواد جلوی آینه خودم همه زدن زمین جا این که بلندم کنم. پشیمونم اگه بیشتر از خودم تو رو دوست داشتم، ببین ازت میکنم کلم. میگن نیلیت روی این یارو بازیگرم کراش زده. من نمیدونم راسته، واقعیت داره واقعیت نداره. پشیمونم واسه هر کاری کردم، دوست ندارم من اندازه قبلا. میخوام برم یا خدافزی کنیم، دروغ میگی کارای بده تو دوباره میکنی. کی آخه موزیک گوش میده؟ اصلا معلومه چی داره میگه. میگه پشیمونم ازت یه بود ساختم، پشیمونم ازت تو رو ول کردم. اصلا پشیمونم واسه هر کاری کردم، دوست ندارم من اندازه قبلا. میخوام برم یا خدافزی کنیم، دروغ میگی. از اول موزیک ویدیو تو بغل هم دیگن دارن اشبازی میکنن و میگه پشیمونم ازت. میگی کارای بده تو دوباره میکنی، الان بدون تو بهتره. برو اگه کسی دو. تا چند دقیقه پیش داشتی میگفتی من پشیمونم، میگه الان بدون تو بهتره. الان بدون تو بهتره. برو اگه کسی دورت زدش، الان بدون تو بهتره. برو اگه کسی دورت.
الان بدون تو بهتره برو اگه کسی دوره. چیزی که من دیدم و شما دیدید، اگه با دقت باشی میفهمی، نکته رو میگیری. مورد زدش میفهمی من چه حالی میشم. تصویربرداری عالی. میخوام دل تو بذاری پیشم. میرم اون دور دورا. میرم اون دور دور که بدم زود اون دور دورا. بدم زود مون. توی قصه آره چقدر دوست داشتم. وای عالی بود، اصلا فوق العاده بود. چنین موزیکی من اصلا گوش ندادم تا تو زندگی خودم. ولی اشتباهه. اشتباهه. عاشق این شدی؟ خاک تو سرت. میرم اون دور دورا. میرم اون دور دورا، انگار داره واسه بچه 4-5 ساله میخونه. میرم اون دور دورا که بگی کارت اشتباهه. ببخشید. توی قصه آره چقدر دوست داشتم. ولی این از تو بهتر میکنه. گوش بدین. پشیمونم واسه هر کاری کردم. دوست ندارم من. دارم درست میبینم؟ تریسام یه بار دیگه. پشیمونم واسه هر کاری کردم. دوست ندارم من. دیوز تو عاشق کی شدی نیلی؟ واسه قبلا میخوام برم یا خودم. عوضی به یه دونم راضی نمیشه. تریسام بیه. حافظی کنیم دروغ میگی کارا. داره میگه اون صحنه‌ای که من بوست میکردم و اونجوری هم بقیه رو اونجوری بوس میکرد. بعد تو دوباره میکنی. پشیمونم واسه هر کاری که لعنتی این ویدیو یا از سایت برازرز. خدایا کردم. دوست ندارم من اندازه قبلا. این ویدیو رو دوست دارم، خیلی عالیه. میگی کارای بعد تو دوباره میکنی. بچه کمک کنین زیر این ویدیو. خب میخوایم پارچه جمع کنیم واسه لباس نیلی. پارچه کم آورده اینجا. چرا اینجوریه؟ پشیمونم اگه چیزی اوه نگفتم. داره میاد وای داره میاد. ببند اگه میریم لطفا. نمیدونم چشم تا کی بیداره. یه لحظه اکتای اون دوتا خانم بازیگر ببینید. ببند اگه میریم لطفا. نمیدونم چشم تا کی. داره اون نام کنه. پسر داره این ور نام کنه که یهو بلند شده. همه باید بگردن این ور نکن. تعجب زده. اینجا میده دیگه. که یادت بیاره. میگه وایسا ببینم. میگه خاک تو سرت حول. خاک تو سرت بکنن. میگه جمع کن بریم اوضاع خیلی. میگه دست به من نزن عاشقا. با اول دستو بشون. یوستو پرتابش کردی پایین. دختر مردم رو کشتی. خیانت هم میکنی. اونم تریسام.
ریدم تو قیافت. مرد. این زنده بود، اون مرد. من اینجا زنده بود، داشت فکر میکرد با آخرش گفت فلش کن به چپم. این همه خون، گفت پشیمونم ازت، این همه داستان پیش اومد، آخرش هم افتاد مرد. بعد این جمع کرد رفت، تموم شد رفت به همین سادگی. نه من از این داستان نمیگذرم. واقعا با این موزیک ویدیو و موزیک پخش کردی ریدی به صنعت موسیقی. من از همینجا از همه بزرگان موسیقی ایران معذرت خواهی میکنم. واقعا من پشیمونم. چی بود؟ خب از اول اومد یه انشا نوشته پشیمونم که ازت بهت باختم، پشیمونم که تو رو بالا آوردم، خودم بالا آوردمت، خودت منو پرت کردی پایین. بس اون چه صدایی بود؟ خار مادر تیون بود اون صدا. یعنی خار مادر تیون دستگاهی. الان نیلی افشار رو بیار اینجا بگو یه دم واسم بخون. میگوزه. کی بهت گفته صدات خوبه آخه؟ راست چیز خوبه هستی. ولی دیگه این که صدات دیگه خوب که نیستش که. فقط کاربرد دیگه ای داری تو. هر کی پول داره میاد یه موزیک میده میره. دنیای موسیقی، مارکت موسیقی فقط شده پول بازی. هر کی پول داشته باشه خفن ترینه. اون از الناز گلرخ، اون از پویان مختاری که الکی خرج الکی میکنه واسه موزیک ویدیوش، با اون موزیک ویدیوی آشغالش، با اون موزیکای آشغالش. اونم از این. فردا هم دنیا جهانبخش یه نوع موزیک میده. چرا رفتی؟ نمیدونم چی بگم آخه. اگه بخوام به فیلم برداری و این داستانا امتیاز بدم، نسبتا خوب بود. نمیگم زیاد حرفه‌ای بود، زیاد پروفشنال بود، نه، ولی میگم که خوب بود. فیلم برداری، کارگردانی افتضاح بود، بازیگری، اکتشون که اصلا نگم براتون، کاملا فیک، به درد نمیخورد. موزیک هم که آشغال. فقط یه چیز اینجا خوب بود، اونم نیلی بود. نیلی که خیلی خوب بود. البته زوایا و کمالات. آره، نیلی فقط تو این چیزش خوب بود. شما بهتون پیشنهاد میکنم به جای خرج کردن توی موزیک ویدیو، برید تو این سایت ها هستن برادر و اون یکی شورنهاب، اونا برین ویدیو آپلود کنید و اینکه به عنوان یه بازیگری پول خوبی بگیرید. تو که ماشاءالله دست بنای حرفه‌ای تو رو ساخته نیلی، میتونی یه چیز خوبی از آب در بیاری و پول خوبی در بیاری به جای خرج کردن الکی. خب مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. میدونم که خیلی سمی شدید، خیلی تحت تاثیر قرار گرفتین. درکتون میکنم. امیدوارم که مارکت موسیقی به جای پسرفت پیشرفت کنه. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. یادتون نره که لایک کنید اگه دوست داشتید و اگر نظری دارید، حرفی دارید در مورد این ویدیو، حتما تو کامنت بنویسید. و اگر چنل من سابسکرایب نداری، حتما چنل من سابسکرایب کن و اون زنگولم بزن که هر موقع ویدیو میذارم با خبر بشی. بدون هیچ معطلی، میگم بدون هیچ معطلی. چرا من آخر ویدیو بگم بدون هیچ معطلی؟ منم قاطی کردم، انقدر این موزیک سم بود. تا ویدیوی بعدی میبینمتون، شما هم میبینید منو. پیس.